کاش هیچ وقت این پسر شروع نمی‌کرد به حرف زدن تا ندونیم ایرانیم. این نوجوانی که میبینی رو ویلچر نشسته اسمش فؤاده و تازگی‌های ویدئویی از حرف زدنش داره دست به دست میشه که با سن کمش اندازه 10 تا آدم گنده بلد صحبت کنه. سپاینال ماسکولار آتروفی تیپ 3 که بنده باشم. اول از پاها شروع میشه. از بیماری SMA نوع 3 همین بس که این بیماری با درگیر کردن عضلات پا اول بیمار رو زمینگیر میکنه و ممکنه هر لحظه با رشد بیشتر به قلب و اعضای حیاتی برسه. بیماری که دقیقاً این پسر بهش مبتلاست، اما اونقدر مغرور و دانایی که میگه من توانخواه هستم و نه معلول. تو الان معلول؟ نه، من توانخواه. یعنی با وجود این بیماری ادامه میدم و میخوام برای کشورم افتخار بیارم و ازم یه نام خوب بمونه. سعدیا، مرد نکونام نمیرد. بریم. همون اولم گفتم ای کاش پسر حرف نمیزدی که بدونیم ایرانی هستی. الانم دارم هرس میخورم و میگم واقعا ما چه جوونای قوی داریم که باید حمایت و دیده بشن. درود به شرفش. جای بلاگرای به درد نخور دست تو باید تریبون داد. به افتخارش لایک کن و سایواندر رو فالو کن تا چیزایی ببینی که به دردت میخورن.